هی یوتیوب بوی چطوری بچه‌ها، خوش اومدین به این ویدیو دیگه از کانال کاپیتان محمد گیمینگ. امروز همونطور که از روی تامنیل دیدین قراره که یه سری تنظیمات بهتون برای بالا بردن FPS و از بین بردن اینپوت لگ توی بازی‌ها و آخرین چیزی که میخوام بهتون نشون بدم تنظیمات خود کانتره. پس بچه‌ها این ویدیو جدا از بازی کانتر توی همه بازی‌ها میتونه واسهتون تاثیر بذاره. تو این ویدیو قراره چیزایی هم که بهتون بگم از تجربیات خودمه، چیزایی که خیلی جا من توی یوتیوب و اینستاگرام جای دیگه دیدم، حتی تاثیر مثبت که نداشته تاثیر منفی هم گذاشته. یه سری چیز عجیب غریب میگم، من فقط چیزایی که با تجربه خودم واقعا بهم ثابت شده که تاثیر مثبت گذاشته رو امروز میخوام همشو به شما نشون بدم. اولین چیز آپدیت کردن درایور ویندوز. همه چی بچه هر جا که من دیدم میگم مثلا ویندوز آپدیت تو نمیدونم کنسل کن، نمیدونم این کار. اصلا بچه من خودم به شخص همیشه ویندوزم آپدیت میکنم، درایورام آپدیت میکنم، درایور کارت گرافیک، همه چیتون رو همیشه بروز نگه داری. این بهترین پرفورمنس کامپیوترتون رو میگیرید. درایورای کامپیوتر هم از طریق نرم افزار درایور بوستر که تو استیم هم هست و جای دیگه هم میتونید دانلود کنین که خیلی نرم افزار خوبیه. پس اولین کاری که میکنین سیستمتون رو همیشه بروز نگه دارین. خب تو مرحله دوم که هم برای کانتر میتونین انجام بدین و هم برای گیمای دیگه، توی ویندوز دفعه کنم ویندوز 11 هم همینجوری باشه. حالا من ویندوز 10. شما وارد منو استارت میشین و سرچ میکنین GPU گرافیک ستینگ. وارد این قسمت میشین و این تیک اولی رو من به شخص برمیدارم، اسم میکنم اینپوت لگ سیستمم بهتر میشه. حالا شما میتونید آن آف کنید ولی بعد یه بار ریستارت کنید. اینجا شما میایین تو قسمت براوزر. اینجا فکر کنم برای شما کانتر اضافه نشده، اینجا من خودم چون قبلا اضافه کردم. حالا هر گیم دیگه هم میتونین اضافه کنین. میرین تو قسمت براوز و کانتر رو پیدا میکنین CS2. حالا تو هر سیستم ممکنه جای دیگه باشه. بعد از اینکه اضافه کردین روش یه دونه کلیک میکنین، قسمت آپشن و روی قسمت های پرفورمنس میذارین که موقع اجرای این بازی کل پرفورمنس سیستمتون رو بیشترین حالت ممکن باشه که بیشترین FPS رو بهتون بده. خب بعد از اینکه این کارو کردین میایین تو قسمت بک‌گراند اپس. اینجا بچه‌ها شما میتونین همه‌شو ببندین ولی خب من پیشنهاد نمی‌کنم چون یه سری نرم افزار واسه خودم که به شخصه نیازه. نرم افزاری که واقعا نیاز ندارین و همه‌شو تیکاشو بزنین آف کنین. چه نرم افزاری که تو بک‌گراند بازم و خیلی از سیستمتون رو استفاده میکنن. و یه چیز دیگه که میخوام بهتون بگم، میرین تو قسمت منیج روی دیس کامپیوتر کلیک میکنین، مای کامپیوتر، تو قسمت منیج و قسمت سرویس اینجا. خب ببینین یه بخشی داره تو تنظیمات ویندوز به اسم سینک مین. ببینین این یه جورایی رم مجازی سیستمه و همیشه رانینگه، یعنی تو بک‌گراند همیشه داره سیستمتون رو تحلیل میکنه و خیلی از مخصوصا واسه سیستمایی که سی پی یو ضعیفی دارن پیشنهاد میکنم حتما روی دیزیبل بذارم و استاپ رو بزنن. من خودم نذاشتم چون من کامپیوترم خوبه و خیلی تأثیری حس نکردم، ولی واسه سیستمای ضعیف خیلی تاثیر میتونه بذاره. خب حالا میرسیم به یه بخش خیلی مهم، بخش انویدیا کنترل پنل. بچه این بخش رو من چون کارت گرافیکم انویدیاست و واسه دوستانی که AMD دارن نمیدونم حقیقتا، ولی واسه دوستانی که انویدیا دارن ببینید شما یه دو بخش داره اینجا تو قسمت منیج 3D. ببینید یه قسمت پروگرام ستینگ داره که میتونیم بیاین از اینجا کانتر رو اد کنیم و بذاریم اینجا تنظیماتش رو عوض کنیم، ولی گلوبال ستینگ واسه همه بازی و همه چیز من پیشنهاد میکنم این بخش رو تنظیماتش رو دستکاری کنیم. ببینید طبق این چیزی که من تنظیم کردم مطمئن باشین بهترین حالت تنظیمشه، دقیقاً شبیه من انجامش بدین. آف اینجا من یواش میام پایین که ببینین جایی هم که نیاز باشه رو واسهتون توضیح میدم. ببین قسمت لو لاتنسی مود رو حتما روی اولترا بذارین، روی آن باشه. یکی از این دوتا آف اصلا نباشه. این سینک کردن سیستم و موس و کیبورد و همه چیتون با همه که رو اولترا بذارین خیلی بهتر میشه. مکس فریم ریت هم که میتونی حالا با توجه به هرتز مانیتورتون انتخاب کنی، ولی خب من گذاشتم روی آف. اینم که بخش جی سینک. اینجا قسمت پاور منیجمنت مود، اینو حتما روی بچه‌ها روی
آخرین حالت بذارین که مکسیموم پرفورمنس کارت گرافیکتون رو استفاده کنه و بتونه FPS بیشتری بده. یعنی از تمام توان کارت گرافیکتون استفاده میشه اینجا اگه رو بخش مکسیموم بذارین، و این بخش هم حتما روی هایست بذارین که بیشترین رفرش ریت رو بهتون بده. آها این بخش خیلی مهمه بچه، دقت کنین. بخش شادر کش سایز، ببینین اینجا حالت دیفالتش روی درایور دیفالته، شما اینو حتما روی آنلیمیتد بذارید. اینو من وقتی گذاشتم روی آنلیمیتد خیلی مخصوصا توی بازی کانتر خیلی نتیجه مثبتی داشت. اینو حتما روی آنلیمیتد بذارین. و اینجا بخش تکسچر فیلتر هم روی قسمت پرفورمنس بذارین، چون رو کوالیتی میذارین که تغییری نمیکنه، فقط FPS بازیتون میاد پایین. به شخصه همچین تجربه رو داشتم. واسه همین روی پرفورمنس اگه سیستمتون ضعیفه میتونین بذارین روی های پرفورمنس. و وی سینک و بافر که حتما آف باشه و همین دیگه، تنظیمات خاصی نداره. اپلای کنین و حالا بریم توی گیم کانتر. تا اینجاش واسه همه گیم‌های دنیا به درد میخورد، از اینجا به بعدش مخصوص فقط کانتره. قبل از اینکه وارد ستینگ بازی بشم بچه‌ها یه سری چیزا رو واسهتون توضیح بدم. ببینید یه سری تنظیمات توی لانچ آپشن یا یه سری چیزای تنظیمات دیگه بود که من گفتم اولی ویدیو همه اون کارا کردم هیچ تأثیری نداشت و واسه همینم پیشنهاد نمیدم به شما توی قسمت لانچ آپشن ستینگ و این چیزا دیگه نرفتم، چون واقعا واسه خودم تأثیری نداشت. خب ببینیم اول که تنظیمات خودم بهتون نشون بدم. تو قسمت ویدیو من بازی رو 1080 بازی میکنم، 16:9 فول اسکرین 240 هرتز و قسمت ادوانس. ببینید اینجا که قسمتی چی بهش میگن، آنتی الیزینگ دیگه، اون تیزی تصویر رو خیلی نرمتر میکنه. من گذاشتم روی 4x، اگه سیستمتون ضعیفه میتونید روی نان بذارین. و گلوبال شادو من رو لو میذارم، چون میذارم روی های خیلی FPS هم میاد پایین و تأثیر واقعا زیادی هم نداره. تکسچر رو میذارم رو مدیوم. اگه سیستم گنگ داریم بچه‌ها که همش رو بچسبونین رو آخر، اصلا اون که بحثش نیست. ولی اگه سیستمتون خیلی خفن نیست مثل من، این تنظیماتی که من انجام دادم حدودا 300-350 FPS میگیرم تو بازی. این تنظیماتی که من انجام دادم. فقط یه چیزی که بهتون بگم، این بخش قسمت سوپر رزولوشن، اگه سیستم خیلی ضعیفی دارین اینو میتونین از حالت دیزیبل بزنین رو پرفورمنس یا بالانس، حالا هر چی پرفورمنس باشه که دیگه کوالیتی گیم خیلی میاد پایین ولی خیلی FPS تون میره بالا. و یه چیز دیگه ای که البته به خود سلیقه‌ای هم هست، قسمت ویدیو شما میتونین رو قسمت 4:3 بذارین و 1280 یا در 1000، حالا یکی از اینا رو انتخاب کنین، بیشتری خیلی FPS تون میره بالاتر. ولی خب من به شخص قدیم همینو بازی میکردم، ولی الان خب چون مانیتور بزرگتر گرفتم 1080 بازی میکنم ولی خب FPS تون هم از این ور میاد پایین دیگه. اگه سیستم ضعیفی دارین من پیشنهاد میکنم که روی 4:3 بازی کنین. و همین دیگه بچه‌ها، کل تنظیماتی که مطمئن باشین به جز اینا کار خاص دیگه ای نمیشه کرد، چون من هر چقدر بگین اینور کردم سیستمو و به نتیجه ای نرسیدم. اما تمام چیزایی که به شخص واسم نتیجه مثبت داشت رو به شما گفتم و امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشین. دمتون گرم. دوست داشتین چنل رو ساب کنین، ویدیو رو لایک کنین، کامنت هم بدین که ماچ سی بای.